سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد نوع علائم و نشانه‌های کمبود مگنیزیم که یکی از شایع‌ترین کمبودهای مواد مغذی که سلامتی رو تحت تاثیر قرار میده ویدیو رو براتون تهیه کرده ایم. مگنیزیم یک ماده معدنی است که در بیش از 300 فرآیند در بدن نقش داره. مؤسسه ملی بهداشت توصیه میکنه که بزرگسالان روزانه 420 میلی گرم مگنیزیم رو از منابع غذایی یا مکمل‌ها دریافت کنند. برای کسانی که غذاهای فرآورده شده میخورند و یا از غلات کامل اجتناب میکنند، کمبود مگنیزیم مشکلاتی رو ایجاد میکنه. همچنین استرس، عدم ورزش، مصرف الکل و برخی داروها مانند دیوریکا و مصرف بیش از حد کافئین یا قند هم میتونه مشکل ساز بشه. برای دانستن اینکه آیا کمبود مگنیزیم دارید یا نه، چند علائم و نشانه وجود داره که میتونید به اونها توجه کنید. در این ویدیو در مورد و نشانه کمبود مگنیزیم صحبت میکنیم. مشکلات خواب شماره 1 می باشه. کمبود مگنیزیم ممکنه با علائم اضطراب و افسردگی مرتبط باشه که میتونه خواب راحت رو دشوار کنه. مگنیزیم به تنظیم سطح سروتونین کمک میکنه و در تولید ملاتونین هم نقش داره. این دو هورمون نقش مهمی در تنظیم خواب دارن. مکمل‌های مگنیزیم ممکنه به تسکین اضطرابی که با الگوهای خواب تداخل پیدا میکنه کمک بکنه. کمبود مگنیزیم باعث ایجاد احساسات ناخوشایند در پاها، بازوها و در هنگام خواب در شب می شود. علاوه بر این، مشکلات جدی سلامتی کمبود مگنیزیم با اختلالات خواب مانند حرکت سریع چشم در هنگام خواب مرتبطه. حرکت سریع چشم اغلب بعد از 50 سالگی ایجاد میشه. این حرکت میتونه توسط استرس های فیزیکی یا عاطفی در زندگی فرد ایجاد بشه. یک مطالعه نشان داد که 200 میلی گرم مگنیزیم در روز منجر به بهبود کیفیت خواب در مقایسه با دارونماها طی 16 هفته می شود. شماره 2 اسپازم و گرفتگی عضلات هستش که یکی از شایع‌ترین علائم کمبود مگنیزیمه. گرفتگی عضلات در اثر حرکات ناگهانی عضله ایجاد میشه و عضله رو فراتر از محدوده حرکت طبیعی خود میکشد. کمبود مگنیزیم همچنین میتونه باعث کاهش سطح پتاسیم بشه که میتونه منجر به ضعف و خستگی عضلانی بشه. در یک مطالعه محققان رابطه بین سطح مگنیزیم و گرفتگی عضلات رو در بیمارانی که از دیورتیکا برای فشار خون بالا استفاده میکردن بررسی کردند و به این نتیجه رسیدن که بیمارانی که سطح مگنیزیم پایینی داشتند بیشتر از افرادی که سطح طبیعی این ماده معدنی داشتند دچار اسپازم یا گرفتگی عضلانی شدند. این یافته ها نشان میدهد که مکمل مگنیزیم ممکنه به پیشگیری یا تسکین این علائم کمک بکنه. شماره 3 به طور مدام احساس خستگی کردن میباشه. احساس خستگی ممکنه به دلایل زیادی مانند کمبود خواب یا تغذیه نامناسب ایجاد بشه. با این حال اگه با وجود خواب خوب و رژیم غذایی مناسب خستگی مزمن رو تجربه میکنید، ممکن از کمبود مگنیزیم رنج ببرید. کمبود مگنیزیم با کند کردن فرایند متابولیسم باعث خستگی و ضعف میشه و در نتیجه مقدار مگنیزیم بیشتری برای تبدیل غذا به انرژی مورد نیازه و این میتونه منجر به سطوح پایین انرژی و خستگی بشه. کمبود مگنیزیم همچنین با سطوح پایین غلظت گیجی، افسردگی و تحریک پذیری هم مرتبطه. دوستان اگه تا اینجای ویدیو رو پسند کردید لطفاً لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا بکنن. همینطور عضو کانال ما بشید. میرسیم به شماره 4 میگرن های مکرر. در برخی افراد ممکنه با سردردهای میگرنی همراه باشه. تخمین زده شده که تا 30% افراد مبتلا به میگرن دچار کمبود این ماده معدنی هستند. در واقع چندین مطالعه نشان داد که مصرف روزانه 200 میلی گرم مگنیزیم به کاهش شدت میگرن در این افراد کمک میکنه. با این حال سایر مطالعات نتوانستند اثرات مفید مکمل مگنیزیم رو بر فرکانس یا شدت میگرن ثابت کنند. دلیل اینکه چرا برخی از افراد تسکین مگنیزیم رو تجربه میکنند و در حالی که برخی دیگر این کار رو نمی کنند نامشخصه. برخی تحقیقات نشان داده که مکمل‌های مگنیزیم ممکنه تا 50% سردردهای میگرنی رو کاهش بده. میرسیم به شماره 5 پلک‌های لرزشی یا پرش پلک می باشه.
اگه تا به حال پریدن پلک رو تجربه کرده اید، این موضوع میتونه آزاردهنده باشه. این آرزو ممکنه زمان اتفاق بیفته که ماهیچه‌های ریز اطراف دور چشم به طور غیر عادی و بدون هیچ دلیلی منقبض میشن. رایج‌ترین علامت پرش پلک زمانی است که یک یا هر دو پلک پرش میکنند و این در حالی است که شما بیدار هستید و به طور ناگهانی اتفاق میفته. در واقع انقباضات معمولا در ابتدا بسیار کوچک هستند، ولی اگه به درستی درمان نشه ممکنه به مرور زمان پرش پلک افزایش پیدا بکنه. مگنزیوم یک ماده معدنیه که به شما کمک میکنه تا مایچه‌های بدن از جمله عضلات اطراف چشم رو شل بکنه. هنگامی که مگنزیوم کافی در بدن وجود نداشته باشه، این مایچه‌ها منقبض میشن و شروع به انقباض غیر قابل کنترل میکنن. در برخی موارد پرش پلک ممکنه ناشی از عدم تعادل سایر مواد معدنی مانند کلسیم یا پتاسیم در سیستم بدن باشه. پوکی استخوان شماره 6 میباشه. بعد از یائسگی استروژن به قوی نگه داشتن استخوان‌ها کمک میکنه. پوکی استخوان همچنین در افرادی که چندین سال از داروهای خاص استفاده کردند یا به آرتریت روماتوئید مبتلا هستند شایع‌تره. کمبود مگنزیوم میتونه منجر به پوکی استخوان بشه، زیرا در جذب کلسیم اختلال ایجاد میکنه و باعث عدم تعادل بین کلسیم و فسفر در بدن میشه. این کمبود همچنین ممکنه منجر به کمکاری تیروئید هم بشه که با پوکی استخوان همراهه. مگنزیوم به انتقال کلسیم از روده به جریان خون کمک میکنه تا بتونه در استخوان‌های شما در جایی که به اون تعلق داره جذب بشه. کمبود مگنزیوم همچنین میتونه باعث کاهش سطح هورمون پاراتیروئید بشه. هورمون پاراتیروئید سطح کلسیم در جریان خون رو با حذف مقادیر اضافی کلسیم از استخوان‌ها نیاز داره تنظیم میکنه. شماره 7 کاهش سلامت روان میباشه. مگنزیوم یک ماده مغذی ضروری برای مغزه. نقش مهمی در عملکرد مغز و کمک به سلولهای بدن برای تولید سروتونین ایفا میکنه. این به بهبود خلق و خوی مبارزه با اضطراب و کاهش علائم افسردگی کمک میکنه. مگنزیوم همچنین از فعالیت GABA پشتیبانی میکنه. در واقع هورمونی است که هورمون‌های استرس مانند کورتیزول و آدرنالین رو کاهش میده که میتونه احساس اضطراب رو افزایش بده. برخی مطالعات نشان دادن که کمبود مگنزیوم ممکنه با اسکیزوفرنی و سایر اختلالات روانی از جمله ADHD، بیماری آلزایمر و زوال عقل هم مرتبط باشه. شماره 8 سرخ شدن رگ هاست. آرترواسکلروز وضعیتی که در اون مواد چرب و کلسترول در دیواره رگ ها تجمع پیدا میکنن و باعث تنگ شدن و سفت شدن رگ میشه و در نتیجه قلب مجبوره برای گردش خون در سراسر بدن فشار بیش از حدی رو تحمل کنه. از طرفی کمبود مگنزیوم باعث سرخ شدن شریان ها میشه، زیرا مگنزیوم برای تولید اکسید نیتریت مورد نیازه. اکسید نیتریت یک ماده شیمیایی که به آرامش و گشاد شدن رگ‌های خونی کمک میکنه تا خون بیشتری از طریق اونها به گردش در بیاد. مگنزیوم همچنین با شل کردن مایچه‌های دیواره رگ‌های خونی به کاهش فشار خون هم کمک میکنه. وقتی صحبت از کمبود مگنزیوم میشه در مورد دو حالت اصلی یعنی اولیه و ثانویه اشاره داره. کمبود مگنزیوم اولیه زمان اتفاق میفته که مگنزیوم کافی در رژیم غذایی وجود نداشته باشه یا زمانی که فرد دچار بیماری بشه و این بر نحوه جذب یا استفاده بدن از مگنزیوم. کمبود ثانویه مگنزیوم زمان ایجاد میشه که فرد در اثر اسهال یا استفراغ مکرر ناشی از بیماری یا آرزوهای جانبی پزشکی مقداری زیادی مگنزیوم رو از دست میده. کمبود مگنزیوم میتونه باعث افزایش سطح قند خون بشه، زیرا در تولید و عملکرد انسولین اختلال ایجاد میکنه. هنگامی که انسولین به دلیل کمبود مگنزیوم نتونه کار خود رو به طور مؤثر انجام بده، بدن انسولین بیشتری تولید میکنه یا در برابر اثرات اون مقاوم میشه و این ممکنه منجر به کیتو اسیدوزیس دیابتی بشه.
در واقع کیتو اسیدوزیس یک عارضه دیابتیس و تهدید کننده زندگی می باشه و زمانی رخ میده که انسولین کافی وجود نداشته باشه یا بدن نتونه از انسولین به درستی استفاده کنه. افراد مبتلا به دیابت در مقایسه با افراد بدون دیابت در معرض خطر بیشتری برای ابتلا به کمبود مگنیزیم هستند و این میتونه به دلیل افزایش از دست دادن مگنیزیم در ادرار باشه. و میرسیم به شماره 9، تأثیر بر افزایش فشار خون بالاست که خطر بیماری قلبی، سکته مغزی و نارسایی کلیه رو افزایش میده. اگرچه عوامل زیادی مانند سن و ژنتیک در ایجاد فشار خون نقش دارن، ولی کمبود مگنیزیم نیز میتونه در این بیماری نقش داشته باشه. کمبود مگنیزیم با باریک شدن رگ‌ها مرتبطه و همین امر باعث افزایش فشار خون میشه. همچنین سبب افزایش فعالیت قلب برای پمپاژ بیشتر خون در سراسر بدن میگردد. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه که افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا بکنن. همینطور عضو کانال ما بشید و فراموش نکنید گزینه زنگوله رو دریافت تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.